حکایت کشکچی پشمچی. در روزگاران قدیم گوسفنددار خسیسی در یک روستا زندگی می‌کرد. خساست او به حدی بود که برای چراندن گوسفندانش به هیچ وجه حاضر نبود چوپانی را استخدام کند تا از گوسفندانش مراقبت کند و به چرا ببرد. در یک روز بهاری که با گوسفندانش به صحرا رفته بود، هوا ناگهان ابری شد و باران تندی شروع به باریدن کرد. گله‌دار به شدت ترسید و نمیدانست چه کند. گوسفندها هر کدام به طرفی رفتند و خود او هم از ترس سیل از درختی بالا رفت و آنجا پناه گرفت. گوسفنددار خسیس در بالای درخت دستانش را رو به آسمان بلند کرد و گفت: خدایا، من و گوسفندانم را از این باد و بارون نجات بده. نذر می‌کنم که حتما نصف گوسفندام رو به فقرا بدم. هوای بهاری بود. به همین خاطر مدتی بعد کم کم از شدت باد و باران کاسته شد. گله‌دار همانطور که بالای درخت نشسته بود گفت: خدایا، خودت میدانی که فقیر بیچاره ها بلد نیستند از گوسفندها مراقبت کنند. من آنها را خودم نگه میدارم و در عوض هرچه پشم و کشک از گوسفندها به دست آمد در راه تو به فقرا میدهم. هوا داشت بهتر و بهتر میشد و گله‌دار از اینکه چنان نذر بزرگی کرده پشیمان بود. او این بار روی به آسمان کرد و گفت: خدایا، آدم فقیر و بیچاره پشم به چه دردش میخورد؟ بیچاره آه ندارد با ناله سودا کند. همان بهتر که کشک به فقرا بدهم تا شکمی از عزا درآورند. هوا داشت دوباره آفتابی میشد که گله‌دار از درخت پایین آمد. گوسفندهایش را که هر کدام زیر درختی پناه گرفتند را جمع کرد و تصمیم گرفت به خانه‌اش برگردد. این بار حتی سرش را رو به آسمان هم بلند نکرد. با خود گفت: فقیر بیچاره ها کشک را میخواهند چه کنند؟ آنان که نان ندارند، اگر نان داشتند میتوانستند نان و کشک بخورند، اما وقتی نان برای خوردن ندارند، چه کشکی چه پشمی. با این فکرها گله‌دار دور نذری که برای نجات خودش و گوسفندانش کرده بود خط کشید و گله را جمع و جور کرد تا به خانه ببرد. هوای بهاری بود. ناگهان رعد و برقی در آسمان پیدا شد و باران به شکل رگباری شروع به باریدن کرد. چند دقیقه که گذشت سیل راه افتاد و تا گله‌دار به خودش بیاید و بتواند خودش را جمع و جور کند، 2-3 گوسفند گله را آب برد. ضرب المثل کفگیرش به ته دیگ خورده. جانان دل، درود بر شما. برای حمایت از ما لطفاً سابسکرایب کن و زنگوله رو هم فعال کن که ما رو تو یوتیوب گم نکنی. در روزگاران قدیم مرد ثروتمند و خیری زندگی می کرد که همیشه درب خانه‌اش را برای فقرای شهر باز می گذاشت. این مرد نیکوکار هر روز ظهر در خانه دیگ بزرگی پلو و خورش می پخت و به فقرا می داد. مردم بینوا و گرسنه هم گاهن از مسافت‌های دور و نزدیک می آمدند تا از غذایی که او میداد بخورند. آشپزباشی او کفگیر به دست برای مردم غذا می کشید و توی ظرف آنها می ریخت. بیشتر وقتها غذایی که پخته می شد بیشتر از نیاز کسانی بود که در صف انتظار غذا بودند. اما بعضی از روزها هم جمعیت گرسنه‌های شهر آنقدر زیاد بود که آشپزباشی تا آخرین دانه پلو را هم با کفگیرش از توی دیگ بیرون می آورد و به آنها می داد. در چنین لحظه‌ای صدای گوشخراش و ناامید کننده برخورد کفگیر به ته دیگ بلند می شد و کسانی که غذا نگرفته بودند می فهمیدند که غذا تمام شده و نباید منتظر بمانند. این داستان همه روزه جلوی خانه مرد ثروتمند اتفاق می افتاد و کسانی که در صف منتظر بودند تا غذا بگیرند معمولاً از کسانی که به غذا رسیده بودند میپرسیدند: غذا هست؟ فکر میکنی با ما هم برسه یا نه؟ جوابی هم که میشنیدند اغلب این بود که هنوز کفگیرش به ته دیگ نخورده.
یعنی هنوز غذا هست و میتوانی امیدوارانه در صف منتظر بمانی. مرد ثروتمند و نیکوکار از اینکه خانه‌اش پناهگاه مردم بینوا شده خوشحال بود و خدا را شکر میکرد. اما پسر این مرد ثروتمند علاقه‌ای به این کار پدرش نداشت و خیلی دوست داشت پدرش را از این کارها منصرف کند. روزها سپری شد تا اینکه مرد خیر تصمیم گرفت سفر حج برود. به همین خاطر تمام مال و ثروتش را به تنها پسرش سپرد و به او گفت مبادا که من بروم و تو از غذا دادن به فقرا دست برداری. تو باید مثل من هر روز یک دیگ پلو و خورشت آماده کنی تا تهیدستان به خانه بیایند و غذا بگیرند. بعد از چند روز که مرد ثروتمند راهی سفر حج شد، پسرش همه کارها را به خوبی انجام داد، اما اصلاً علاقه‌ای نداشت مثل پدرش به فقرا غذا بدهد. به خاطر همین به بازار رفت و دیگ کوچکی خرید و به آشپزباشی گفت از این به بعد توی این دیگ برای فقرا غذا بپز. دیگ کوچک حجم زیادی نداشت. تعداد کمی که غذا می گرفتند صدای برخورد کفگیر به ته دیگ شنیده می شد و سر گرسنه ها بی کلاه می ماند و باید با شکمی گرسنه آنجا را ترک می کردند. بنابراین یواش یواش در شهر این خبر پخش شد که کفگیر پسر حاجی خیلی زود به ته دیگ می خورد. روزها با هفته ها پشت سر هم آمدند و رفتند. دیگر خانه مرد ثروتمند خانه امید گرسنه ها نبود تا اینکه خبر رسید حاجی از سفر حج برمی گردد. مرد ثروتمند از سفر برگشت و فهمید که پسرش چه دست گلی به آب داده. او خیلی ناراحت شد. دستور داد از آن روز به بعد توی 2 دیگ غذا بپزند و به فقرا بدهند. حالا که وقت گذاشتی و تا اینجا با ما اومدی، لطفاً لایک و سابسکرایب هم فراموش نشه. حرف مرد یکیه. ملا نصرالدین وقتی به سن 40 سالگی رسید به همه گفت که به سن عقل رسیده. به همین خاطر جشن تولد بزرگی گرفت و در آن جشن به همه گفت ای مردم عزیز، هر گونه مشکلی که دارید پیش من بیایید تا آن را حل کنم. بعد از آن روز رفت و آمد مردم به خانه ملا زیاد شد و هر کس هم که به دیدنش می رفت سعی می کرد دست خالی به خانهش نرود و برایش هدیه‌ای ببرد. ملا نصرالدین یواش یواش از بعضی که پیدا کرده بود خیلی خوشحال شده بود. او دلش می خواست همیشه در این سن بماند. چند سالی کار ملا حسابی رونق پیدا کرد و نانش توی روغن افتاد. در این میان یک نفر بود که چشم دیدن ملا را نداشت و پیش از اینکه ملا به این سن برسد او برای خودش برو بیایی داشت. برای مردم بی سواد نامه می نوشت و نامه های رسیده را برایشان می خواند و به خاطر هر خواندن و نوشتن هم پولی می گرفت و زندگیش را می گذراند. وقتی ملا نصرالدین با آن همه سر و صدا به سن 40 سالگی رسید، کاروبار نامه نویس شهر از رونق افتاد و کساد شد. نامه نویس شهر 1-2 سالی صبر کرد و دندان روی جگر گذاشت، اما وقتی ملا 45 ساله شد دیگر تحمل نامه نویس تمام شد. با خودش گفت چند سال است این ملا نان مرا آجر کرده، باید حتما کاری کنم که مردم دیگر به طرف اون نروند. نقشه‌ای کشید و تصمیم گرفت به همه مردم بفهماند ملا نصرالدین 45 ساله شده و کم کم دارد پیر می شود. یکی از روزها که در خانه ملا نصرالدین پر از آدم‌های مختلف بود، چند نفر به تحریک نامه نویس به خانه او رفتند و یکی از آنها با صدای بلند ملا را صدا کرد و گفت جناب ملا، شما چند ساله اید؟ دیگران کم و بیش می دانستند این عده از طرف چه کسی به خانه ملا آمدند و چه نیتی دارند. برای همین ساکت شدند تا جواب او را بشنوند. ملا نصرالدین لحظه‌ای ساکت شد. اگر می گفت 45 ساله شده حتما آنها به ریشش می خندیدند و می گفتند که بابا تو هم که داری پیر می شوی. ملا نصرالدین خندید و گفت
پرسیدی چند سال دارم؟ خب معلوم است من 40 سالم. در آن لحظه همان چند نفری که از طرف نامه نویس آمده بودند با صدای بلند خندیدند و یکی از آنها گفت مرد حسابی، دروغ هم که میگویی. تو 5 سال پیش جشن شیرینی خوران راه انداختی و گفتی 40 ساله شده ای. حالا بعد از گذشته این همه سال باز هم میگویی 40 سال داری؟ ملا گفت بله، 10 سال دیگر هم که بپرسند چند سال داری میگویم 40 سال. و سوال کننده خندید و گفت چرا؟ ملا نصرالدین گفت مگر نمیدانی حرف مرد یکیست؟ اطرافیان ملا نصرالدین از حاضر جوابی و تیزهوشی او لذت بردند و سوال کننده و همراهانش دست از پا درازتر برگشتند.